شاه جهان سوی کوه، گذر کرد با چند کس همگروه. پدید آمد از دور چیزی دراز، سیه رنگ و تیره تن و تیز تاز. دو چشم از بر سر چو دو چشم خون، ز دود دهانش جهان تیره گون. نگه کرد هوشنگ با هوش و سنگ، گرفتش یکی سنگ و شد پیش جنگ. به زور کیانی بیازید دست، جهان سوز مار از جهانجو بجست. برآمد به سنگ گران سنگ خورد، همان و همین سنگ بشکست خورد. فروغی پدید آمد از هر دو سنگ، دل سنگ گشت از فروغ آذرنگ. نشد مار کشته ولیکن ز راز، پدید آمد آتش از آن سنگ باز. هر آن کس که بر سنگ آهن زدی، از او روشنایی پدید آمدی. جهاندار پیش جهان آفرین، نیایش همی کرد و خواند آفرین. که او را فروغی چنین هدیه داد، همین آتش آنگاه قبله نهاد. بگفتا فروغیست این ایزدی، پرستید باید اگر بخردی. شب آمد برافروخت آتش چو کوه، همان شاه در گرد او با گروه. یکی جشن کرد آن شب و باده خورد، سده نام آن جشن فرخنده کرد. هوشنگ ماند این سده یادگار، بسی باد چون او دگر شهریار. کز آباد کردن جهان شاد کرد، جهانی به نیکی از او یاد.